اگر بگم یه اسب در آسمون دیده میشه و شما هم میتونید با چشمای خودتون اون رو مشاهده کنید، باورتون میشه؟ امروز میخوایم درباره ناحیه‌ای از آسمون صحبت کنیم که هم قبرستونه و هم زایشگاه و میخوایم به طور ساده و روون در موردش صحبت کنیم، ببینیم جیمز وب، تلسکوپ فضایی محبوب ما، چه تصویر پرجزئیاتی از اون قسمت گرفته. با من همراه باشید، لایک و سابسکرایب یادتون نره تا بریم ببینیم اصلا چجوری میشه این ناحیه رو توی آسمون پیدا کرد. راستی توی کامنت ها اول بهم بگید که آیا آسمونتون به قدر کافی صاف هست تا بتونید ستاره های زیادی رو در اون مشاهده بکنید و صورت فلکی ها رو به راحتی تشخیص بدید. حتما بهم بگید. از طرف دیگه اگر آسمونتون کاملا صاف هست، میتونید شب‌های زمستان و همینطور اوایل بهار در حوالی جنوب آسمان این قسمت رو مشاهده کنید. امکان نداره که توی شب‌های زمستان، مخصوصاً اواسط زمستان، بالای سرتون رو نگاه بکنید و 3 تا ستاره رو نبینید که به صورت مورب کنار همدیگه قرار گرفتن و باعث تعجبتون نشه. این ستاره‌ای که اینجا دارید مشاهده می‌کنید راهنمای ما برای رسیدن به اون ناحیه‌ای هستن که می‌خوایم در موردش با هم دیگه صحبت کنیم. من اگر صور فلکی رو توی این آسمان نما قشنگ مشخص بکنم، اینجا می‌بینید که ما تصویری از صورت فلکی اوراین یا شکارچی رو داریم که در جنوب غرب آسمان، حوالی جنوب غرب آسمان در شب‌های زمستان دیده میشه و همینطور ستاره جذاب بیتلجوس، این ستاره‌ایه که ممکنه در حقیقت منفجر بشه و با انفجار ابرنواختری به زندگی خودش پایان بده. اما الان ما با این قسمت کار داریم. اگر که توی یک شب صاف آسمان پرستاره رو مشاهده بکنید و آلودگی نوری نداشته باشید، میتونید با چشم غیر مسلح پایین این 3 تا ستاره‌ای که به صورت مورب قرار گرفتن، میتونید یه سحابی رو مشاهده بکنید، یه ناحیه‌ای به نام سحابی شکارچی رو مشاهده بکنید. اما الان ما کاری با سحابی شکارچی نداریم، بلکه میخوایم بریم پایین این ستاره‌ای که اینجا مشاهده میکنید، حوالی اون زوم بکنیم و وقتی که من همینطور دارم آروم آروم زوم میکنم، متوجه یه شکل عجیب غریبی میشید. میتونید پیداش بکنید. اگر دقت بکنید پایین همین ستاره یه ناحیه‌ای هست، همینطور که اینجا دارم نشون میدم، که یک حالت سر اسب داره. اینجا سحابی سر اسبه که میخوایم در موردش صحبت کنیم. اما فارغ از اون، اینجا خالی از لطف نیست که در مورد صورت فلکی شکارچی، صورت فلکی جذاب شکارچی هم با هم دیگه صحبت بکنیم. اگر من شکلش رو اینجا بهتون نشون بدم، اینجا شکارچی رو دارید به وضوح مشاهده میکنید. داستان یا افسانش هم خیلی جالبه، به این صورتی که اوراین شکارچی یا جبار شخصی بوده که لاف میزده که من قویم و هیچ حیوانی نمیتونه منو شکست بده و حتی جونش هم بر سر این لاف گذاشت. در نهایت ژوپیتر یک عقربی رو به سمت اون میفرسته و این عقرب اونو از پای در میاره. الهه دیانا دلش برای اوراین یا شکارچی میسوزه و اون رو در آسمان قرار میده و جالبه که اسکورپیو یا همون عقرب رو در ناحیه دیگه ای از آسمان قرار میده، در سمت مخالفش، که هیچ وقت به اوراین نرسه و هیچ وقت اون رو اذیت نکنه. یعنی من اگر اینجا مثلا اسکورپیوس رو اینجا سرچ بکنم، میبینید که اون سمت زمینه، الان رفته به سمت زمین استلاریوم و داره اون سمت زمین رو نشون میده. بنابراین هیچگاه به اوراین یا صورت فلکی شکارچی نمیرسه. بریم سراغ سر اسب تا بیشتر دربارش حرف بزنیم و ببینیم اصلا این سر اسب یا سحابی چیه. اینجا داریم کهکشان خودمون، کهکشان جذابمون، یعنی راه شیری رو مشاهده میکنیم. من اینجا یه خورده نورش هم زیاد بکنم تا قشنگ مشخص باشه و همینطور اگر دقت بکنید ستاره های مختلف رو در اون مشاهده میکنید که خورشید ما هم یکی از همون ستاره های کهکشان جذاب راه شیریه. ساختارش هم ساختار مارپیچیه که در موردش به طور مفصل توی ویدیو قبلی صحبت کردیم. اما توی این ویدیو میخوایم درباره این صحبت کنیم که هر ستاره‌ای که اینجا اگر دقت بکنید میبینید، اون ستاره‌های پرجرم یا هر ستاره دیگه، بینشون نواحی خالی وجود نداره. دقت میکنید الان بین هر ستاره‌ای رو ما مشاهده بکنیم،
بینشون ابرهایی از گاز و غبار دیده میشه که در اینجا به خوبی مشخصه. حالا این ابرهایی از گاز و غبار تراکمش میتونه بین ستاره ها فرق بکنه. ممکنه مثلا از ستاره ما تا نزدیکترین ستاره به ما تراکم گاز و غبارها خیلی خیلی کم باشه، اما ممکنه توی یه ناحیه‌ای این ابرهایی از گاز و غبار، این گاز و غبارها کنار همدیگه جمع شده باشن، تراکمشون خیلی زیاد شده باشه و تبدیل به یک ابر فضایی شده باشن که ما به این ابر فضایی توی نجوم میگیم سحابی، یا برای کسایی که دوست دارن واژه فارسیش رو بدونن میگیم میغواره، که شبیه به ابر و یک نوع ابر فضایی محسوب میشه و پر از گاز و غباره. این نوع گاز و غبارها همون محل تولد ستاره ها و قبرستان ستاره ها، یعنی ستاره ها در مراحل آخرین زندگی خودشون به طور کلی منفجر میشن و مواد رو به سمت اطراف پراکنده میکنن، گاز و غبارهایی که دارن رو به اطراف پراکنده میکنن و در نهایت ممکنه تشکیل یک سحابی بدن که بازمانده ابرنواختری یا سحابی سیاره نما نوعی از اونهاست. معروف ترین سحابی که ما میشناسیم، اگر بتونم اینجا پیداش بکنم، سحابی اوراین یا همون سحابی شکارچی هست که الان با همدیگه توی آسمون دیدیم. اینجا هم بر اساس داده های واقعی میتونید یک شکل کلی از این سحابی رو داشته باشید. این نوع سحابی یک سحابی نشریه. یعنی چی؟ یعنی ستاره هایی که در دل اون قرار دارن، مثل این ستاره های بسیار بسیار پرجرم، یه ذره نورش رو کم کنم، این ستاره های بسیار بسیار پرجرمی که اینجا میبینید دارن باعث میشن که این گاز و غبارها از خودشون نور تولید بکنن، یعنی اتم های گازی موجود در اونها برانگیخته بشن و در نهایت از خودشون نور تولید بکنن. بنابراین ما سحابی شکارچی رو یک نوع سحابی نشری میدونیم که در دلش هم ستاره ها میتونن متولد بشن و هم میتونن ستاره ها در دل اون به مرگ خودشون نزدیک بشن و کلاً به کار خودشون پایان بدن. اما سحابی جذابی که این بار میخوایم بهش برسیم و کلی دربارش حرف زدیم، سحابی سراسبه. بریم ببینیم اینجا چه خبره. خب اگر ما این سحابی رو انتخاب بکنیم و بریم سمتش، میبینید یه فاصله خیلی تقریبا نزدیکی با سحابی قبلی یعنی سحابی شکارچی داشت. این چیزی که الان مشاهده میکنید یک داده بسیار بسیار نزدیک از اونه، به خاطر همین شاید اون سر اسب رو نتونید الان مشاهده کنید. اما اگر یه خورده دورتر بشم، یه ذره نورش هم بیشتر بکنم که مشخص باشه، اینجا این حالت اسبی شکلش رو میتونید مشاهده بکنید توی این ناحیه جذاب از ابرهای فضایی. اما نوعش مثل سحابی شکارچی نوعی از سحابی نشری نیست، بلکه به عنوان سحابی تاریک شناخته میشه. همونطور که از شکلش اصلا پیداست، یک نوع سحابی تاریک شناخته میشه. چرا؟ به خاطر اینکه ابرهایی از گاز و غبار، به خصوص غبار، در این قسمت، در این ناحیه اونقدر زیاده که به جایی رسیده که تونسته نور ستاره های پشتیش رو مسدود بکنه. یعنی من اگر از لابلای این قسمت، از این سحابی تاریک سراسب بگذرم، از اون سمت میبینید، از اون سمت ستاره های دیگه، نور ستاره های دیگر رو میتونم ببینم. اما اینجا انقدر پر از گاز و غباره و انقدر متراکم شده که به عنوان سحابی تاریک دسته‌بندی میشه و اصلا نمیشه پشتش رو دید. و این حالتی هم که ازش میبینید به خاطر پس زمینه‌ای که در فضا وجود داره، حالت سراسبی شکلی که میبینید به وضوح قابل مشاهده است. البته شما اگر بخواید توی آسمون اون رو ببینید، باید با یه تلسکوپ اون رو مشاهده بکنید، چون این ناحیه رو نمیشه با چشم غیر مسلح مثل سحابی شکارچی مشاهده کرد. نکته جالبی که در مورد سحابی سراسب وجود داره اینه که ما اگر توی پیش زمینه میشه سحابی شکارچی رو هم مشاهده کرد. نکته جالب اینه که اگر توی این ناحیه، یعنی توی سحابی سراسب، ابرها فشرده تر بشن، گازها فشرده تر بشن و ستاره ها متولد بشن و اگر این ستاره ها به قدر کافی پرجرم باشن تا بتونن اتم های گازی موجود در سحابی سراسب رو برانگیخته بکنن، ما مثل همین سحابی شکارچی که در اینجا مشاهده میکنیم میتونیم سحابی سراسب رو به صورت سحابی نشری داشته باشیم و میتونه از خودش نور تولید بکنه. حالا
عکس‌های واقعی که چند تلسکوپ فضایی گرفتن رو با هم ببینیم و مورد سوم میشه تلسکوپ فضایی جیمز وب که انقدر تصویرش جذابه حتی کهکشان‌های پیش زمینه هم به طور واضح دیده میشن. ببینیم از چه قراره داستان. در این تصویر جذاب الان دارید یک تصویر از همون سحابی سراسب که الان در اون ناحیه بودیم میبینید که توسط تلسکوپ فضایی اقلیدس گرفته شده. این تلسکوپ فضایی میتونه در نور مرئی تصاویر رو ثبت بکنه و همینطور طیف سنج فروسرخ داره که میتونه جهان رو در نور مرئی ثبت بکنه و طیف سنجی فروسرخ هم انجام بده. اما مأموریت اصلی اون یافتن نشانه ها یا سرنخ هایی برای ماده تاریک و انرژی تاریکه و همینطور اندازه‌گیری دقیق انبساط کیهان که خب ما میدونیم دیگه از موقعی که بیگ بنگ شروع شد و اون انفجار بزرگ رخ داد و جهان ما تشکیل شد، جهان پیوسته در حال انبساط بوده. این تصویری که دارید مشاهده میکنید به این زیبایی رو همین تلسکوپ فضایی اقلیدس به ثبت رسونده. اما اگر من یه خورده بیام سمت راست‌تر، تصویری که اینجا از سحابی سراسب دارید مشاهده میکنید این رو تلسکوپ فضایی هابل در نور فروسرخ گرفته. در نور فروسرخ خب میدونید دیگه تفاوتش با نور مرئی اینه که بیشتر میتونه در غبارها نفوذ بکنه و وقتی که بیشتر در غبارها نفوذ بکنه ما ستاره های بیشتری رو در دل این گاز و غبار میتونیم تماشا بکنیم که خب در نوع خودش خیلی خیلی جالبه. الان من یک تصویری از تلسکوپ فضایی هابل در نور مرئی از این ناحیه بهتون نشون میدم تا تفاوتش رو کامل درک کنید. الان از همین تلسکوپ فضایی هابل دارید دو تا تصویر از این ناحیه رو مشاهده میکنید. سمت چپ همین سحابی سراسب یه تصویر کلوزآپ یا از نمای نزدیک هست که در حقیقت داره سحابی سراسب رو نشون میده در نور مرئی. میبینید چقدر ستاره ها کم نورتر دیده میشن و همینطور خیلی کمتر دیده میشن چون گاز و غبارها به شدت زیاده. اصلا به خاطر همینه که ما بهش میگیم سحابی تاریک، چون نور ستاره های پشتیش رو به سختی عبور میده یا اصلا عبور نمیده. اما در این ناحیه در ناحیه فروسرخ تلسکوپ فضایی هابل اومده یک تصویر جذابی رو به ثبت رسونده که میبینید چقدر جزئیات بیشتر، چقدر ستاره های بیشتری معلومن، چون نور فروسرخ خاصیتی که داره همونطور که گفتم میتونه در دل گاز و غبارها نفوذ بکنه و چنین تصاویر جذابی رو به وجود بیاره. حالا وقتشه که بریم سراغ تصویر جذاب تلسکوپ فضایی جیمز وب. برای اینکه بتونم قشنگتر و بهتر در مورد این قضیه توضیح بدم که تصویر تلسکوپ فضایی جیمز وب از چه ناحیه‌ای هست، این تصویر رو دقت بکنید و الان توی ذهنتون داشته باشید که اگر این تصویر ساختار سحابی سراسب رو داره نشون میده، تصویر تلسکوپ فضایی جیمز وب داره این ناحیه رو نشون میده. حالا این یک تصویری بود که متشکل از تصویر تلسکوپ فضایی اقلیدس، هابل و جیمز وب بود. بریم توی تصویر بعدی اگر اشتباه نکنم. بله، توی این تصویر اگر دقت بکنید میتونید خیلی کامل جزئیات ابرهای سحابی سراسب رو مشاهده بکنید. توی این ناحیه رنگ آبی رنگی که اینجا مشاهده میکنید به خاطر وجود هیدروژن های مولکولیه، یعنی در حقیقت داره هیدروژن های مولکولی رو نشون میده توی این تصویر و این ناحیه قرمز رنگ رو اگر مشاهده بکنید اتم های هیدروژن رو بهمون نشون میده. این تصویر اونقدر جزئیاتش بالاست که حتی تونسته کهکشان های پس زمینه یا پیش زمینه رو به همون نشون بده. در این تصویر اینجا که دقت بکنید مثلا کهکشان‌های مارپیچی اینجا کهکشان‌های مارپیچی به وضوح دیده میشن یا کهکشان‌های بیضوی که ساختار مشخصی ندارن و حتی ستاره‌ای که در داخل کهکشان خودمون هم هست به خوبی دیده میشن. ساختار کهکشان‌ها رو حتی میشه از داخل این تصویر به خوبی دید. از طرف دیگه این تصویر از اون لحاظ برای ما جذابه که در نور فروسرخ و توسط ابزار نیرکم یعنی ابزار فروسرخ نزدیک تلسکوپ فضایی جیمز وب گرفته شده که باز هم گفتم میتونه در گاز و غبارها نفوذ بکنه و اطلاعات بیشتری رو از داخل این ابرها از نحوه چگونگی تولد ستاره یا حتی مرگ ستاره ها به ما بده و به همون نشون بده که این سحابی ها چگونه ساخته میشن، چگونه فرسایش پیدا میکنن و چطور از بین میرن. این هم از تصویر تلسکوپ فضایی جیمز وب. کلی تصویر جذاب دیگه هم
تلسکوپ فضایی جیمز وب به ثبت رسونده که به مرور داریم در موردشون صحبت میکنیم تا بیشتر درباره فضا و کیهان بدونیم. خیلی ممنون که تا اینجا همراه هم بودید. حتما اگر خواستید در مورد تلسکوپ ها به طور کلی اطلاعات بیشتری داشته باشید تا بتونید تلسکوپ بهتری بخرید، این پلیلیست رو ببینید و اگر میخواید همراه با جیمز وب باشید و برید به سمت کیهان و دونه به دونه اجرام کیهان رو با من بررسی بکنید، حتما این ویدیو رو مشاهده بکنید. لایک و سابسکرایب برای حمایت یادتون نره. سر به هوا بمونید مثل همیشه. بدرود.